رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. سلام، اسمم بهنامه. 6 ساله با خانومم ازدواج کردم. تو این 6 سال از لحاظ رابطه هیچی به لیلا کم نذاشتم. اونم همینطور. برای من هیچی رو کم نذاشت. خیلی راحتی داریم. ولی مثل بقیه دیگه برامون مثل شام و نهار خوردن تکراری شده. لیلا یه خانم خوش هیکل و پوست برنزه هست. البته انقدر تو حیاط زیر آفتاب خوابیده برنزه شده، وگرنه قبلا سفید بود. باسن درشت و خوش فرمی داره. سینه‌های معمولی و کاملا گرد که اکثرا همه فکر میکنن که پروتز سینه کرده، ولی اینطور نیست. لیلا تو یک بانک خصوصی کار میکنه و به تازگی یک همکار به نام سیمین پیشش اومده که این روزها خیلی با لیلا صمیمی شده. سیمین چندین بار به خونه ما اومده و بنا به گفته همسرم لیلا سیمین مجرده. خودم تو اداره راه کار میکنم و کارم طوری هست که گاهی تا یک هفته از خونه دور هستم. برای همین لیلا خیلی وقتها تو خونه تنهاست و دائما بابت این مورد از من شاکیه. ولی از وقتی که با سیمین دوست شده از غرغر کردن دست کشیده. سیمین یه خانم واقعا زیبا، خوش‌اندام و سفید با موهای فر به رنگ بلوند و لب‌های باریک، چشم‌های سبز و دماغ قلمی با صورت گرد و با نزاکت و خوش برخورده که دل هر کسی رو زود به دست میاره. هر موقع که سیمین رو به خونه دعوت میکنیم لیلا همیشه به خودش حسابی میرسه و آرایش میکنه. من از اینکه لیلا برای اوقات تنهایی دوست صمیمی پیدا کرده خیلی خوشحالم. موضوع به 1 ماه پیش برمیگرده که من میخواستم برم مأموریت و تمام وسایل و ساکمو داشتم آماده میکردم برای ترمینال. آخه قرار بود یه جاده بین شهری رو زیرسازی و اسفالت کنیم. برای همین تو اتاق خودم بودم و لیلا اومد پیش من و گفت کی برمیگردی؟ بهش گفتم معلوم نیست، ولی از 10 روز بیشتر طول میکشه. لیلا گفت اجازه هست سیمین بیاد پیشم بخوابه؟ منم گفتم ایرادی نداره. آخه اولین بار بود که لیلا از من میخواست سیمین پیشش بخوابه، چون همیشه سیمین به خونه خودشون میرفت. زیاد جدی نگرفتم و گفتم مسئله‌ای نیست. یه تاکسی اینترنتی گرفتم و به ترمینال رسیدم و سوار اتوبوس شدم. 2 ساعت از شهرمون فاصله گرفته بودم که معاون اداره بهم تماس گرفت و گفت کار کنسل شده، برای یه زمان دیگه به تعویق افتاده. واسه همین از اتوبوس پیاده شدم و با یه اتوبوس دیگه به شهر برگشتم. دوباره تاکسی گرفتم به خونه برگشتم. خونه ما یه خونه شمالیه، یعنی اول وارد حیاط میشی بعد وارد ساختمون میشی. درو باز کردم. اولین چیزی که نظرم رو جلب کرد کفش‌های زنانه‌ای بود که جلوی در ورودی بودن. فهمیدم سیمین خونه با لیلا تنهاست. تا در ورودی رو باز کردم صدای عجیبی شنیدم از سیمین و لیلا. واقعا برام عجیب بود که اونا داشتن چیکار می‌کردن. صداها از داخل هال و پذیرایی میومد و صدای فنرهای کاناپه مبل که روش بالا و پایین می‌شدن به صداهای ناله هر دو اضافه شده بود و به گوش می‌رسید. در پذیرایی به اندازه 2 انگشت باز بود. از لای در داخل پذیرایی رو نگاه کردم. توی همون نگاه اول از تعجب داشتم شاخ در می آوردم. متوجه شدم که سیمین شیمیله و داشت با لیلا رابطه عمیقی برقرار میکرد. چند دقیقه ایستادم و نگاه کردم. مونده بودم باید چی کار بکنم. منم داغ شده بودم. یه دلم بهم میگفت برم تو و درو بشکنم و حالشونو جا بیارم. یه دل دیگه بهم میگفت وایسم و صبر کنم. آخرش به فکر فرو رفتم. به جای باز کردن در زنگ خونه رو زدم. چراغ آیفون تصویری روشن شد. فهمیدم که از پشت آیفون لیلا داره منو نگاه میکنه. از پشت آیفون به من گفت 5 دقیقه صبر کن بعد بیا بالا. فهمیدم که دارن لباساشونو میپوشن. چند دقیقه بعد در باز شد و رفتم داخل. معلوم بود که باز لخت بودن چون داشتن لباسای خودشونو مرتب میکردن. لیلا پرسید چی شد؟ چرا برگشتی؟ من به طرف سیمین نگاه کردم و ازش بابت اینکه پیش لیلا خوابیده تشکر کردم و گفتم وسایل هنوز آماده نبود واسه همین برگشتم. سیمین خانوم با اشوه خاصی گفت اگه اجازه بدین من میرم. بهش گفتم عمرن اگه بذارم این وقت شب بری پیش لیلا بخواب فردا برو. سیمین گفت آخه مزاحم شما میشم. منم با شوخی گفتم نه بابا چه مزاحمتی، امشب و پیش لیلا نمیخوابم. سیمین خندید و گفت من نمیخوام یه زن و شوهر رو از هم جدا کنم. گفتم نه بابا ما که هر شب پیش همیم،
امشب تو شوهرش باش. هر دو با تعجب به هم نگاه کردن. من تو همون هین به جلوی شلوار جین سیمین خیلی نگاه کردم. اونم مانتوشو میبست تا چیزی پیدا نباشه. لیلا گفت پس من میرم برای تو پذیرایی لحاف و دوشک میندازم، بخواب، ما هم توی اتاق میریم. راستی شام خوردی؟ گفتم آره تو اتوبوس خوردم، الانم از خستگی دارم بیهوش میشم. سرمو بذارم رو بالش رفتم. بعد من چشمو بستم و اونا هم به اتاق خواب رفتن و در از پشت بستن. اتاق خواب ما یه چراغ قرمز رنگ داره. چون لیلا دوست نداره تو تاریکی بخوابه، واسه همین چراغ اتاق خواب رو روشن میذاره. در اتاق خواب از اون قدیمیاست، یعنی شیشه بالای در داره. نیم ساعت گذشت و لیلا به بهونه خوردن آب از کنارم رد شد و منم صدای خور و پف الکی در آوردم. یه نگاهی به من کرد و رفت اتاق و به سیمین گفت آره خوابیده. رفت اتاق و در رو دوباره بست و دوباره با هم رابطه‌شون رو شروع کردن. منم آروم از جام بلند شدم و موبایلم رو روشن کردم و از همون شیشه بالای در شروع کردم به فیلم گرفتن. گذشت تا فردا شد و سیمین اومد بره. من هم استقبال کردم و بهش گفتم سیمین خانم کجا؟ اول بشین صبونه بخور. در طول این که نشسته بود و داشت صبونه میخورد، من پامو روی پاهاش میکشیدم و انگشت بزرگم و بین دو انگشتش فشار دادم. حس کردم منظورمو گرفته. اون هم انگشت منو بین پاهاش فشار میداد. وقتی که اومد بره، به لیلا گفتم بیا اتاق خواب، میخوام باهات حرف بزنم. لیلا و سیمین حسابی شوکه شدن. با لیلا رفتیم اتاق خواب، آروم تو گوشش گفتم شب سیمین رو بازم بیار، خانم خیلی خوبیه. لیلا گفت اتفاقا میخواستم ازت اجازه بگیرم که بیاد، آخه تو خونه تنهاست و پدر و مادرشم نیستن. بعد بهش گفتم برو به خود سیمین بگو بیاد، یه حرف باهاش دارم. گفت چه حرفی؟ گفتم بهش میگم اگر دوست داشت خودش بهت موضوع رو میگه. اون رفت و توی حیاط وایساد. منم زمانی که سیمین اومد تو اتاق و گفت جانم چی کار دارید، دستم رو وسط پاهاش کردم. شوکه شد و به عقب پرید و با لحن شکایت گفت چه غلطی داری میکنی؟ خواست بره بیرون، از دستش گرفتم و به طرف بغلم کشیدمش و دستم رو روی دهنش گذاشتم و گفتم ببین میدونم یه مدته که داری با لیلا رابطه برقرار میکنی، اگه بخواستم عمل نکنی میام ادارت و این فیلمو که دیشب از شما گرفتم نشون رئیست میدم. دستم از ذهنش برداشتم و رفتم کنار پنجره نگاه کردم، دیدم لیلا هنوز بیرون توی حیاط بود. فیلمو از گوشی پخش کردم و به سیمین نشون دادم. گفت خب خواستت چیه؟ گفتم خیلی ساده است، منم امشب تو برنامه‌تون جا بدید. سیمین گفت فازت چیه؟ میدونی که من قابلیت برقراری رابطه ندارم. منم بهش گفتم در عوض از پشت بسیار رابطه خوبی میتونی با من برقرار کنی. سیمین یکم مکس کرد و گفت باشه، ولی به لیلا چی بگم؟ گفتم خودت راضیش کن، یه جوری مخشو بزن. گفت باشه دستم ول. بعد اینکه داشت میرفت گفتم میدونی که اگه نیای کلاهت پس معرکه است. با سر تایید کرد و رفت. منم لباسامو پوشیدم و رفتم اداره. آخره شیفت کاری بودم که از لیلا اس ام اس نوشته شده بود که کارت با سیمین خوب نبود، اگه محترمانه درخواست میدادی اون خودش پایه بود، الانم ناراحته. جوابش نوشتم فکرشو نمیکردم نقشم اینطوری بشه. وقتی اومد خودم ازش عذرخواهی میکنم. نهار هم جایی نرید، با هم میریم یه رستوران خیلی عالی. بعد اومدیم و با هم رفتیم یه رستوران و نهار خوردیم و برگشتیم داخل خونه و تا صبح 3 نفری رابطه داغی رو برقرار کردیم و همین باعث شد که من با توافق لیلا سیمین رو هم بگیرم و 2 زنه بشم، غافل از اینکه سیمین زن نبود. از دیروز بیاموز، برای امروز زندگی کن و امید به فردا داشته باش. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه. بمون.